میگم آقا یه خواهش کوچیکی ازت دارم، خب نذار این بچه تمره بچه من بگرده. بچه تو هیچ چیز نی، بچه تو حالا کی تا کی داره هر رو پسین میاد در دکون ما سه نخ ونستون قرمز و یه سینرژی میبره، میگه حالا گندممون سوزه بوام که گندم زد میام حساب میکنم. خب مردم تا حالا سه کش گندم ریختن و زدن، چطور گندم شما منو سوزه؟ همین حالا با موتور میرفته جلوش گرفتم، میگه اون بیای بده کاری بده، میگه که والا اینا من برای مزه عرق میخواستیم، با بچه خودت عرق میخوردی. نگاه کن عمو برای ما حرف در نریم، بچه من اهل برنامه‌ای، بچه من درست معتاد، بچه من درست عرق خوره، ولی ده الحمدلله اهل مزه پزه نی. همیشه هم برای ننش میگه نه مزه عرق لوتی خاکه. بچه من مزه خور نی که بخوا این پول مزه بچه تو حساب بکنه، بیا اون پول مزهاتون حساب بکنی. بچه من نگاه که عمو من نمیخواستم رود بیارم، ولی همین بچه خودت که 100 جا براش رفتی برای خواستگاری دختر نمیدنش. برای بچه من دختر، بچه من اگر نمیدنش هم همش الحمدلله برای دکتر مهندس میریم که نمیدنش. برای آدم علیکی نمیریم. نگاه عمو این جلو بچه من با هر کی دلش میخواد میگرده، با تو چه؟ تو جلو بچه‌ای که با بچه من نگرده. شما بچه من دلش میخواد با بچه تو بگرده، با بچه تو اخد بچه تو بی تربیت عمو تا شوی هم که میخواست برای خدمت میمد در کوچه هر کی میرید و میرفت اخد الو مرکی آلاش جلو بچه‌ت بگیر. میگم عمو یه خواهش کوچیکی ازت دارم، خب نذار این بچه تمره بچه من بگرده. بچه تو هیچ چیز نی، بچه تو حالا کی تا کی داره هر رو پس